دوستان من آدم پالادیوم گوشنمه، فشارم افتاده، دارم از سرگیجه میمیرم. ساعت 7:45 است. من 8:55 کلاس دارم. یکی از کلاس هم کنسل شده ولی مجبورم که برم. نمیخوام قور بزنم. من خیلی آدم قورقورویم. واسه همین ببینم تا کجا میتونم قور نزنم. والا که بو خوبی میده. اوکی الان چاینا رو گذاشتم دیگه باید برم حاضر شم. من برگشتم خونه ولی الان یه راست باید برم یه جایی. بعد از اینکه از اونجا اومدم باهاتون صحبت میکنم. دیروز روز دختر بود. دخترایی که ویدیوی منو میبینن از الان بگم که روزتون مبارک. امیدوارم کادوهای خیلی خوبی گرفته باشید، اشغال کرده باشید. دوستان من تازه برگشتم خونه. الان رسیدم به لطف مادرم. همونطور که گفتم من تازه الان رسیدم خونه. ساعت چنده؟ 5:25. ساعت چند اومدم خونه؟ ساعت 2 اینا من رسیدم خونه. بعدش رفتیم یه جایی کار داشتیم، بعدش دیگه برگشتیم و خستم و خوابم میاد ولی نباید بخوابم چون خوابم به هم میریزه. الان باید بشینم قرصامو بخورم. اول از همه آهنمو میخورم. تو ویدیوی قبل نشون دادم. بعدش هم زینک و این اگه میخواین اسکرین شات بگیرید. این خیلی چیز خوبیه.
پر بیوتیک و پروبیوتیک داره برای همه چی، برای بدنتون، کل بدنتون خیلی خوب و مفیده، مخصوصا ما دخترها. این پروبیوتیک همه پروبیوتیکا رو داره و چیز مفیدیه و یکم بوی بدی میده ولی خوب میخوریم. اینا رو بعد هم بخوریم دیگه. همونطور که دیدید از صبح بهتون گفتم که قرار نیست امروز قور بزنم و واقعا تو دانشگاه قور نزدم. یعنی حتی از پله هم رفتم بالا قور نزدم، چون من خیلی آدم قرقرویم به اندازه خودم. خوبه این پروتئین باره یه جورایی و یک برند ایرانیه، بگید حتما بخورد، خیلی خوبه. مامانم خواهش کردم که بره اتاقش، چون با خاله‌ام صحبت میکنه صداش میاد تو دوربین و خیلی واسه من سخت میشه که صداشو ادیت کنم. میخواستم با تو صحبت کنم تا یادم نره. من ماهیم، واقعا ماهی شدم، چون همه چیز رو سریع یادم میره. اصلا یادم میره 2 روز پیش به کی زنگ زدم، به کی زنگ نزدم. وضعیت خیلی خرابه. امروز روز خوبی بود. روزم رو با قور نزدن شروع کردم. تاثیر مثبتی هم داشت یکم، ولی خب اینو باید ادامه بدم. مثلا همونطور که تو ویدیو گفتم از این یک شنبه تا جمعه سعی میکنم که اصلا قور نزنم تو ویدیوها، ببینم که میتونم یا نه، که فکر کنم بتونم. ولی خب anyway اینو مهم نیست. میخواستم در مورد این صحبت کنم امروز که برنامه این هفتم یه برنامه متفاوته، چون دوشنبه و سه شنبه که برنامهش مشخصه میرم دانشگاه، اینا میچسبونمشون و یه چیز قشنگ در میاد. برنامه پنجشنبه فکر کنم که یه ایونت برم، یه ایونتی که نزدیک ماه و چون من از اینجور چیزا دوست دارم شاید به احتمال 50% برم و امیدوارم که برم، چون اگه برم خب ویدیو میگیرم، ویدیومون قشنگ میشه و اینا، ولی سعی میکنم برم. و ایونت از چهارشنبه هست تا جمعه. همون پنجشنبه باید برم یه کلاس، میرم باشگاه رو ببینم، خوشم اومد از مربی، خوشم اومد، میرم ادامهش میدم. اونجا هم قراره ویدیو بگیرم براتون. این شد برنامه کل هفته ما و همینقدر بود امروز و اونقدر خسته نشدم نسبت به هفته های پیش که مثلا بخوام قور بزنم وای خوابم میاد، وای خسته شدم و اینا، چون 1 ساعت من بیکار بودم. یکی از کلاسام کنسل شد و به جای اون کلاس رفتم کلاس یه استاد دیگه که واقعا یه استاد خیلی خیلی خوبیه که من واقعا عاشقشم و خیلی خوب درس میده، جوری که اصلا از اینجور استادایی نیست که مثلا روی حضور غیاب حساس باشه، اصلا حضور غیاب نمیکنه. ولی چیز جالبش اینه که همه بچه‌ها میان و میشینن سر کلاسش و به حرفاش گوش میدن و حتی بچه‌هایی که از توی راه رو رد میشن اونا هم میان تو کلاسمون و میشینن به حرفای این استاد گوش میدن و واقعا استاد خیلی خوبیه. یعنی این تنها استادیه که من حاضرم کلاسش به عنوان مهمان برم، تازه جزوه‌ام نوشتم از کلاسش، چون اون درس رو من نتونستم بردارم با اون استاده و خیلی ناراحت شدم. واسه همین گفتم حالا اینکه کنسل کرد حداقل چه بهتر که برم کلاس اون استاده و البته دوستم بهم یادآوری که وگرنه اگه اون یادآوری نمی‌کرد که نمیرفتم مثلا. ولی کلاس خیلی خوبی بود، خیلی خوشم اومد از استادشم، خیلی
خوشم میاد قبلا چون باش کلاس داشتم یه درسی رو، نوع تدریسش خودش اصلا واقعا استادایی مثل همچین استادی خیلی کمه تو دانشگاه. یه همچین استادی رو پیدا کنی که این همه بچه ها دوستش داشته باشن و انقدر بهش احترام بذارن. یعنی واقعا یه همچین استادیه. حالا اسم استادمون رو میگم. استادمون استاد دوایی برای روانشناسی و مشاور است. نمیدونم بشناسیدش یا نه، ولی شاید تو تلویزیون این ور اون ور توی اینستاگرام دیده باشینش. استاد ما همچین استادیه و واقعا خیلی استاد خوبیه. و یه چیزی که تو کلاسش جالب بود، کلاسی که من رفتم کلاسش درسش مهارت‌های زندگی و استادمون یه چیز جالب گفت این بود که شما اگه بایدهای زندگیتون، دقت کنید، اگه بایدهای زندگیتون زیاد باشه نمیتونی راحت زندگی کنی و زندگی رو واسه خودت سخت میکنی. پس اگه بایدهای زندگیتون کم باشه زندگی راحت تری داری و خودت احساس بهتری داری و خوشحالتری. مثلا باشی که همه باید به من احترام بذارن، یکی از بین اون همه پیدا میشه که به تو احترام نذاره، وقت چی میشه؟ حالت بد میشه به خاطر اون یه نفر؟ یا مثلا من باید حتما این درس رو قبول شم و این دانشگاه رو حتما باید این دانشگاه قبول شم. اومدی و قبول نشدی، قرار حالت بد شه. همینقدر بایدهای زندگی ما واقعا حال ما رو بد میکنه. تو موقعی که چی رو بگم، موقعی که به اون نرسی، به اون باید نرسی، حالت بد میشه. پس هر چقدر که بایدتو کمتر کنی، البته نمیگم به صفر برسونش و اینا، یه حدی باشه که نه اذیت شی نه کلا بیخیال باشی. میدونی چی میگم؟ اینطوری زندگی راحت تره و شما بهتر زندگی میکنید. دیگه اینطوری که همه باید از من خوششون بیاد، هر کی میتونه خوشش بیاد، هر کی میتونه بدش بیاد. اصلا مهم نیست که تو خوشت میاد یا خوشت نمیاد، مهم اینه که من از خودم خوشم میاد یا خوشم نمیاد. واقعا کلاسای این استاده رو خیلی دوست دارم و تنها کسی که منو وادار میکنه که میرم اون جلو میشینم. البته که جا باشه قطعا میرم اون جلو میشینم، ولی خب انقدر کلاسای شلوغه، انقدر بچه ها عاشق درسش، عاشق خود استادن که میرن اون جلو میشینن. آره اینو میخواستم بگم. چند روز پیش دوستان، من چند روز پیش احساس کردم که این اضطرابم داره یکم قلقلک میده منو. اصلا من آدم اضطرابی اصلا نیستم، اصلا نه به میاد نه به میخوره نه به حالت هم میخوره که من آدم اضطرابی یا استرسی باشم. ولی چند روز پیش یه دونه تست دادم، از چت جی پی تی کمک گرفتم. دوستان هیچ وقت این کارو از چت جی پی تی نخواین که مثلا نمیدونم یه تست به من بده اضطرابم بسنجم، یه تست به من بده اینو بسنجم، یه تست به من بده اعتماد به نفسم بسنجم. اصلا از چت جی پی تی اینو درخواست نکنید، چون معتبر بهتون نمیده، یه چیز دقیق بهتون نمیگه، ممکنه حتی اشتباه بگه و شما ممکنه که اون اشتباه رو باور کنی و بیشتر اذیت شی و واقعا اون اتفاق بیفته، واقعا بعدش به یه فرد مضطرب تبدیل شی. حالا من رفتم این تستا رو دادم، میگفت که شما اضطراب شدید داری. من اینطوری بودم که من اضطراب شدید دارم. اگه من اضطراب شدید داشتم که تا الان میفهمیدم، من رشتم همینه. یه چی اضطراب شدید داری؟ شما اگه اضطراب داشته باشین یه نشونش اینه که بی دلیل دلهوره داری، صبح پا میشی اینطوری که نمیدونم اضطراب دارم، دلیلش هم نمیدونم، اضطراب دارم، فقط یه همچین حسی رو دارم.
ولی من موقعی که به یه چیزی فکر میکنم اون استرابه به بولد میشه تو بدنم. یعنی مثلا حالا به آینده معمولا استراب برای آینده است یا برای گذشته میتونه باشه، ولی معمولا من به آینده که فکر میکنم استراب میگیرم. بعدش حواسم پرت میکنم میام تو حال، میگم که ولش کن فکر نکن، حواست اینجا جمع کن. من استراب خیلی چیز بدیه. من از موقعی که قهوه شروع کردم این شکلی شدم. قهوه خوردم، من اصلا آدمی نیستم که طوری باشم که وای قهوه نخورم میمیرم، وای من الان خون قهوهم کم شده. نه، ولی آدمیم که اگه قهوه بخورم بدنم یخ میزنه، دستام میلرزه، تپش قلب میگیرم، این شکلی میشم. و موقعی که اینو هی زیادش میکنم قهوه خوردن رو، بعضی اوقات که نخورم اون احساس استرس و استراب تو کل بدنم میپیچه. حالا نمیدونم واقعا به خاطر اونه یا نه، ولی یه همچین چیزیه. پس اگه میخواین یه همچین چیزی بسنجین با تست، حتما پیش مشاور برید انجامش بدید، یا از یه سایت معتبر برید اون تست رو انجامش بدید. من امروز رفتم توی سایت معتبر که مطمئن شم، چون به استادم گفت که اصلا نباید چت جی پی تی همچین سوالی بپرسی، چون ممکنه یه تستایی رو بده که مخصوص یه فرهنگ خاصی. از چت جی پی تی کمک نکنید، برید سراغ تست های معتبر. و من امروز دوباره اون تست رو انجام دادم و موقعی که تست رو انجام دادم گفت که تو اضطراب طبیعیه. یعنی ما همه آدم ها اضطراب دارن و حتی اون اضطرابه دلیلی میشه برای شما که شما رو به جلو بندازه، به جلو حرکت کنی. موقعی که شدتش زیاد بشه و از کنترل خارج بشه، اون موقع است که بده و شما باید برید پیگیرش شید. پس خواستم بگم که اگه میخواین همچین تستی انجام بدید از چت جی پی تی اصلا کمک نگیرید، چون چت جی پی تی کم داره ترسناک میشه واقعا. این از داستان امروز ما. من واقعا مونده بودم، اینطور بودم که اضطراب شدید دارم. منی که امتحانم هم نخونم تا موقعی که سر جلسه امتحان نشینم استرس میگیرم. من اضطراب دارم؟ قطعا نه. و اینکه خودتون رو بشناسید خیلی بهتون کمک میکنه که بفهمید چه مشکلی دارید. چون من اگه خودم نمیشناختم قطعا حرف چت جی پی تی رو باور میکردم، میدونم بودم که آره من آدم مضطربیم، ولی من اصلا این شکلی نیستم. من حتی اگه درسی رو نخونده باشم سر جلسه بشینم و حتی امتحانشم بدم، امکان داره استرس بگیرم، امکانم داره استرس نگیرم. بعضی اوقات میگیرم، بعضی اوقات نمیگیرم. ولی سعی کنید که اون استراب رو کنترلش کنید. مثلا استراب بعضیا با مدیتیشن میتونن اون استراب رو کنترل کنن، به اون آرامشه برسن. بعضیا با ورزش کردن، با ورزش‌های سنگین، بعضیا با دویدن و اینا. این چیزا شما میتونید که استرابتون رو کم کنید. و نوشتن، اینکه توی دفترت اون فکرایی که تو سرت هست رو بنویسی خیلی بهتر از اینه که بهشون فکر کنی، چون در همه و اصلا یه وضعیتیه برای خودش. استراب اصلا چیز خوب نیست. بعضی وقت لازمه زندگی، ولی نه همیشه که همیشه فرد مضطربی باشید. این چیز خوب نیست واقعا. یه مسئله دیگه هم که میخواستم بهتون بگم این بود که تو ویدیو قبلی گفتم من میخوام یک ویدیوی معرفی بگیرم و به کمک شما احتیاج دارم، چون من به سوال نیاز دارم. خب چه سوالی؟ سوالایی که شما از من میپرسید، من اونا رو برمیدارم، میام ویدیو میگیرم و به سوالاتون جواب میدم. اگه میشه لطفاً از من سوال بپرسی. آقا هر سوالی داری بپرس. هر چیزی که راجع من کنجکاوت میکنه بپرس، تا منم
بتونم با اون سوالایی که جمع کردم ویدیو بگیرم و بیام خودم رو به شما معرفی کنم، شما منو بهتر بشناسید و منم یکم با شما آشنا شم. امروزم به پایان رسید. واقعا روز خوبی بود. روزم رو بدون قرص شروع کردم. خوب گذشت واقعا، حتی با اینکه الان خسته‌ام ولی راضی بودم از امروزم. روز خوبی بود. هوا هم یکم گرم بود و واقعا دیگه داریم باز به آخر ویدیو میرسیم. اینم خواستم بگم که اگه میبینید لباسم عوض شده چون ویدیو تمام شده و من تازه الان یادم افتاد اینو بهتون بگم. من واقعا این چند روزه که دارم ویدیو یوتیوب میگیرم واقعا دارم از ویدیو گرفتن لذت میبرم و هر چقدر که اینو ادامه میدم برام راحت تر میشه. پس خواستم بگم که امیدوارم که شما ویدیوهای منم دوست داشته باشید و ازش لذت ببرید. مرسی از اینکه ویدیوهای من تماشا میکنید. مرسی که منو سابسکرایب میکنید. اگه حرفی نظری دارید در مورد ویدیو، در مورد سبک ویدیو، حتما برام توی کامنت ها بنویسید. بهم بگید که از چه نوع ویدیوهایی خوشتون میاد، یعنی چه ویدیوهایی بگیرم بیشتر میبینید، بیشتر خوشتون میاد و منم فکر کنم انجامش بدم. روز خوبی داشته باشید.